آقا ارادت خیلی مخلصیم. میدونم خیلی هاتون موتور سواری بلدید، ولی چون خیلی از بچه‌ها تازه با چنل ما با قسمت موتور زندگیشون آشنا شدن و درخواستشو داشتن، گفتم یه آموزش موتور سواری از صفر بزنیم. پس خیالتون راحت، اگه موتور سواری اصلا هیچی ازش از خود موتور و موتور سواری نمیدونید تو این ویدیو میفهمید، یا اگه موتور سواری هم بلدید میخواید به کسی آموزش بدید، یه سری نکته‌های ریز میگم که از آسیب جلوگیری کنه. اگه اولین بارم از ویدیوی منو میبینید، من امیدم همون گیری پاش، کارم بررسی، تست راید، ویدیو آموزشی، خلاصه همه چیز راجع به موتوره. پس دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله بغلش هم بزنید تا بریم سراغ ویدیو. خب همین اول چند تا نکته لازمه بگم. مورد اول، چه موتوری رو برای شروع انتخاب کنید؟ حالا میخواید بخرید، میخواید موتور دوستتون رو قرض بگیرید، در کل خیلی کاری به حجمش نداریم، چون تمام موتورهای پلاکی که ما داریم جزء موتورهای بیگینر تو دنیا حساب میشن. حتی تا 400 سی سی هم تقریبا جزء موتورهای بیگینر و برای شروع انتخاب میشه. ولی در کل یه موتوری رو بگیرید که دو تا ویژگی داشته باشه. اول اینکه پاتون راحت به زمین برسه که بتونید موتور رو کنترل کنید و نسبت به وزن خودتون بتونید وزن موتور رو تحمل کنید. این دو تا مورد اوکی باشه خیلی بهتره. اگه نباشه هم هیچ قصه‌ای نیست. مورد دوم، حتما یه جایی انتخاب کنید که خیلی خلوت باشه. حالا میتونه یه پارکینگ خلوت باشه، یه کوچه خلوت باشه، و اگه موتور سواری هنوز هیچی ازش بلد نیستید، به شما بیرون نرید و یکی دو روز، سه روز، 4 روز باید اینجا تمرین کنید. مورد سوم، موتور سواری با ماشین سواری یاد گرفتنش هیچ تفاوتی نمیکنه. عین ماشین باید گاز بدید، ترمز بگیرید، دنده بدید، کلاچ بگیرید و همه این. دو تا تفاوت عمده فقط داره. اول اینکه شما دیگه ماشین 4 تا چرخ داره، موتور 2 تا چرخ، پس دیگه باید یه حفظ تعادلی رو داشته باشید که قدم به قدم تو این ویدیو بهتون میگم دقیقاً چه جوری انگار دو چرخ سواری که یاد گرفتین. و گزینه دوم که خیلی مهمه که اگه دوست ندارید رعایت کنید سراغ موتور اصلا نیایید. موتور هیچ محافظتی ازتون نمیشه مثل ماشین. اگه زمین خوردید خیلی آسیب ببینید. پس حتما از کلاه کاسکت، دستکش و لباسای ایمنی استفاده کنید. اگه از لباسای ایمنی و کفش و اینا نمیخواید استفاده کنید، حتما کلاه کاسکت و دستکش مخصوص رو داشته باشید که ایمن برونید. خب قبل از اینکه موتور استارت بزنید، باید یه سری اجزایی که موتور رو میتونید باهاش کنترل کنید و دقیق بشناسید و بدونید چه جوری ازشون استفاده کنید. از این ور شروع میکنم. سمت راست ما گریپ گاز رو داریم که وقتی شما بچرخونید دریچه گاز رو بیشتر باز میکنه. خطرناکترین قسمت داستان همینه، چون میتونه باعث آسیب بشه. پس حتما گریپ گاز رو جوری بگیرید که انگار یه تخم مرغ تو دستتونه، نه له بشه نه خیلی شل باشه که بیفته، که یه ویدیو در موردش دارم اینجا فکر کنم که میتونید اونو بعد از این ویدیو ببینید، نحوه صحیح گاز دادنه. بغل گریپ گاز قلوه سمت راست رو داریم که یه سری کلیدا روشه. از بالا شروع کنم. کلید کیل سویچ رو اینجا داریم، یا امرجنسی استاپ اضطراریه و وقتی شما این کلید رو قطع میکنید جدا از سویچه و موتور دیگه روشن نمیشه، یا اگه روشن هم باشه به سرعت خاموش میشه. استفاده خیلی زیادی داره. قسمت پایینش روی این موتور ما الان چراغا رو داریم. موتورهای قدیمی معمولا این چراغا رو داریم، ولی اون موتورهای جدید چون همه اکثرا دیلایت شدن، یا اینجا هیچی نیست یا معمولا جفت راهنمایی چیزیه. قسمت پایینم که استارت رو داریم که بعد استارت داریم میبینیدش. خب قسمت مهم ترمزگیریه، چون بالاخره هر رفتن یه وایسانی داره و وقتی شما گاز میدید یه جوری باید وایسید. توی ترمز موتور با ماشین یکم متفاوته. ماشین یه دونه پدال ترمز رو داریم، ولی اینجا 2 تا پدال ترمز رو داریم که جدا از همه. پدال ترمز جلو که روی قسمت راست موتوره، این جلوه که وقتی شما ترمز میگیرید میره رو کالیپر جلو و به خاطر اینکه کمک فنرها خیلی نیروی موتور رو میگیرن، 70% تقریبا با ترمز جلو استفاده کنید و 30% ترمز عقب، که ترمز عقب این پایینه به صورت پدالیه، پا رو باید روش فشار بدید. و البته توی موتورها ترمز CBS هم داریم که وقتی ترمز میگیری هر دو تا با هم عمل میکنه که امروز کاری بهش نداریم. و توی موتورهای اتومات ترمز پدالی قسمت چپ موتوره. بحث ترمزگیری بحث بزرگیه که باید یه ویدیو جدا راجبش رکورد کنم، بعدا رکورد میکنم. ولی در کل پیشنهادی که بهتون میدم ترمز جلو رو با 2 انگشت بگیرید و قسمت داخلی ترمز رو بگیرید که کمترین فشار روش داشته باشه، چون اگه قسمت آخر رو بگیرید حالت اهرم میشه و میتونه میخ بشه، زمینتون بزنه. امروز خیلی کاری با ترمز جلو نداریم، بیشتر کار با ترمز عقب تو یادگیری داریم. خب قسمت چپ موتور ما
گریپ ثابت رو داریم که کار خاصی انجام نمیده. قلوه سمت چپ و بغلش داریم که معمولا نور بالا نور پایین روشه، نور پلیسی روشه. این قسمت راهنما رو داریم که چپ و راست میتونید بزنید و قسمت فشار دادنش راهنما رو کنسل میکنه. بوق رو داریم که برای هشدار دادنه و حالا میتونه اینا تغییر بکنه. مثلا روی این موتور اینجوریه، روی CF راهنما و بوق با هم جابجاه، ولی در کل بیس کار همینه. سمت چپ فرمون کلاچ هم داریم که هم خیلی مهمه، هم امروز خیلی باهاش کار داریم. چرا؟ چون نیرویی که انجین تولید میکنه باید به وسیله زنجیر، حالا یا تصمیم یا چیزای دیگه، به چرخ عقب انتقال پیدا کنه. این وقتی اتفاق میفته که موتور توی دنده باشه و حالت خلاص نباشه. و حالا از کجا بفهمیم که موتور خلاصه؟ معمولا این کلمه N یا این چراغ N با نور سبز رنگ که مخفف نوترال هست و ببینیم میفهمیم که موتور خلاصه و تویش دنده ای نیست. وقتی کلاچ رو تا ته بگیرید این نیرو قطع میشه و دیگه انتقال پیدا نمیکنه و میتونه جلوگیری کنه خیلی از آسیب‌ها، مخصوصا توی آموزش اولی که میخوایم بریم. پس امروز خیلی با این کار داریم. قسمت سمت چپ پایین روی جاپای سمت چپ ما دنده رو هم داریم که حالا چند مدل دنده داریم. مثلا روی مدل قدیمی هوندا دنده ها شکلش هم جوریه که دو طرفه است، یکی پایین و مابقی دیگه هم پایین میخوره، یعنی هر 5 تاش پایینه و بالاترین قسمت خلاصه. ولی معمولا روی موتورهای جدید ما یکی پایین داریم، یعنی شما وقتی یکی بزنید تو سر دنده میره دنده یک و مابقی، حالا هر تعداد دنده ای باشه، به سمت بالا میخوره، یعنی پاتون رو باید بکنید زیر دنده و به سمت بالا بیارید. بین 1 و 2 یه حالت چالش برانگیزی هم هست، قسمت خلاص رو داریم که با گرفتن کلاچ و بالا پایین کردنش با یکم تمرین قسمت خلاص رو پیدا میکنید. البته حالا یکی بالا 5 تا پایین هم داریم که توی موتورهای موتو جی پیه که کاری بهش نداریم. خب بعد از اینکه همه اجزایی که موتور رو باش کنترل میکنید یاد گرفتیم، وقت این سوار موتور بشید. حالا سوار شدن بعضی عادت دارن از این ور سوار میشن که به نظر من اگه از این ور که جک هست عادت کنید خیلی بهتره، چون یه شیبی داره، خیلی راحت سوار میشید و وقتی موتور رو این ور آوردید روی پای راست تکش میدید، جک رو میزنید، به خاطر اینکه خیلی از موتورهای جدید سنسور جک دارن و نمیتونید روشنش کنید. ولی قبل از سوار شدن به موتور حتما از کلاه کاسکت و دستکش پروتکشن دار استفاده کنید. اگه لباس و بقیه چیزام باشه که عالیه، ولی این دوتا جزء واجبات موتور سواریه، چون موتور وسیله خطرناکه. بعد که سوار شدید یه خورده با گاز ور برید، یه خورده کلاچ رو بگیرید، ترمز رو بگیرید، وزن موتور رو احساس کنید که بتونید یه خورده با موتور اخت بگیرید و کنترلش از دستتون در نره. البته موتور اگه خواست بیفته یه قسمتی از یادگیری افتادن موتور اشکال نداره، سعی کنید نذارید بیفته، یعنی اگه اینور خواست بیاد با پای راست تکیه‌گاه کنید، اگه اینور خواست بیاد با پای چپ تکیه‌گاه کنید. هنوز موتور موقعش نشده که روشن کنید، باید یه کار دیگه انجام بدید. خب قبل از اینکه موتور رو روشن کنید یه خورده همراه موتور به قولی دست و پا بزنید بیاید جلو، که این به خاطر اینه که شما وزن موتور رو قشنگ احساس کنید تو حرکت و بعد بتونید کنترل خیلی بهتری داشته باشید. یکم برید جلو، یکم برگردید عقب که این تعادله رو بتونید حفظ کنید. یه 10 دقیقه ربع ساعت این تمرین رو انجام بدید. بعد بریم سراغ روشن کردن موتور. برای روشن کردن موتور از این کلید استفاده میکنید توی سوئیچ. قسمت اولی که میچرخه معمولا قفل فرمون موتورسیکلته که اینجوری قفل یه دور بچرخونید فرمون آزاد میشه و یه دور دیگه بچرخونید برق موتور میاد. حواستون باشه حتما کیل سوئیچ رو بزنید، چون بدون کیل سوئیچ روشن نمیشه. موتور دنده خلاص باشه، یعنی بین همون 1 و 2 یا بالای بالا روی دنده‌ای که همش پایین میخوره، و جک هم بزنید چون سنسور جک میتونه موتور رو روشن نکنه. و موتور رو با این دکمه استارت میزنید. خب حالا اولین کاری که میکنید اینه که کلاچ رو میگیرید، پای راست رو تکیه‌گاه میکنید و پای چپ میرید دنده 1. الان توی دنده 1 و اگه کلاچ و گاز رو با هم بگیرید ممکنه یهو این اتفاق بیفته، بخواید بد ول کنید. به خاطر اینکه این اتفاق نیفته و بتونید یه تمرین بهتر داشته باشید، شما کلاچو که زدید دنده 1، یکم کلاچو ول کنید، اون نقطه درگیری رو پیدا کنید، یه جایی که اینجاه موتور خودش شروع میکنه به حرکت کردن. این نقطه درگیری رو یه چند بار احساسش کنید، بدونید که کجاه و یه خورده با همین نقطه درگیریه باز حرکت کنید. اصلا کاری به
گریپ گاز نداریم، با همین نقطه درگیریه یکم حرکت کنید و یادتون باشه همیشه دستتون روی کلاچ باشه، چون هر اتفاقی خاص بیفته، ویسکی تراتل بشه یا چیز دیگه، کلاچ رو میگیرید و موتور دیگه هرچی هم گاز بدید تکون نمیخوره. اینو برگردید خیلی راحت دوباره یه بار دیگه همینو تمرین کنید. خب قسمت قبل که حسابی تمرین کردید، الان موقعشه که یکم گاز بدید. فقط دو سه تا نکته رو بگم و بریم. دستتون روی کلاچ باشه، حتی کلاچو که کامل ول کردید دست باشه که اگه هر اتفاقی افتاد خیلی راحت بتونید همه چی رو متوقف کنید. دوم از یه گاز دادنای ناگهانی و نمیدونم ژینگولی بازی و اینا کلا پرهیز کنید. و سوم ما فقط الان میخوایم یه خط صاف رو بریم، هیچ کار دیگه ای نداریم. دوباره موتور رو استارت میزنیم تو دنده یک و وقتی میخواید راه بیافتید اشکال نداره اگه پا رو یکم رو زمین همون اول بکشید، همون نقطه درگیری کلاچی که پیدا کردید یکم گاز میدید و یکم خیلی کم راه میافتین. وقتی راه افتادید پا رو اینجوری میذارید روی جاپایی ها، خط مستقیم رو میدید، یه خیلی کم گاز و وقتی رسید اینجا با ترمز عقب که پاتون روشه موتور رو وای میسونید و خیلی راحت با پا کلاچ رو تا ته گرفتید، گاز رو اصلا نمیدید و اینجوری دور میزنید. میرید دوباره همین حالت رو تمرین میکنید، همین حالت رو اینجوری میرید، پا رو میذارید روی جاپایی ها، یه گاز نرم میدید و میرید ته پارکینگ خیلی راحت، اصلا هیچ مشکلی نداره، هیچ استرسی نداره. دوباره اینجا وای میسید و دوباره با پا خیلی راحت دور میزنید. اینا یه نیم ساعت یه ساعت قشنگ تمرین کنید تا بیاد دستتون. وقتی اینو تمرین کردید حالا نوبت اینه یکم دور بزنید. الان قلق موتور اومده تو دستتون و خیلی راحت میتونید کلاچ و گاز رو بدید، پاتون رو بذارید رو رکاب، رو جاپایی و راه بیافتید. برای دور زدن یک کوچولو فرمون رو میدید اینور و بعد اینجوری میچرخونید، سرعت کم، گاز هیچی نمیخواد بدید و خیلی راحت اینجوری دور میزنید. اصلا هیچ مشکلی نداره، هیچ استرسی نداره. اصلا با گاز خیلی کم رفتار کنید، همین دنده یک باشید و دوباره این دور زدن رو تمرین میکنیم. اینو هم دوباره یه نیم ساعت یه ساعت تمرین کنید. اگه تو دور زدن میبینید یهو موتور خواست بیفته اینور، کلاچ رو میگیرید وای میسید. اگه یه دفعه خواستید گاز شدید یهو دادید، یهو موتور اینجوری شد، کلاچ رو تا ته میگیرید و ترمز خیلی راحت. یعنی شما این کلاچ رو تا ته بگیرید، ترمز پایی و فشار بدید روش، هیچ اتفاقی براتون نمیفته. خب حالا دور زدن که یاد گرفتین، وقتشه یه کار جدید انجام بدید. برید دنده دو. برای دنده دو رفتن احتیاج هم نیست RPM بالا باشه. شما یه بار دیگه مثلا ما اینجا دور بزنیم، احتیاج نیست RPM بالا باشه. مثلا من RPM هم رو 2000، دور موتور رو 2000، احتیاج نیست خیلی گاز بدم. کلاچ رو میگیرید اینجا، میرید دنده دو، کلاچ رو آروم ول میکنید و آروم یکم گاز میدید، میرید دو. یه خورده موتور ریپ میزنه چون الان دنده مرده است، اشکال نداره. دوباره یه ذره ترمز دور میزنید، میبینید الان ریپ میزنه، یه ذره کلاچو بگیرید اوکی میشه. حتی اگه میبینید راحت نیستید با دنده دو، میرید دنده یک و با دنده یک میرید دوباره. مهم اینه که الان اون حفظ تعادل رو یاد بگیرید، خیلی راحت بتونید حفظ تعادل کنید. بعد که اینا رو یاد گرفتید میتونید یکم همه مهارت ها رو با هم جمع کنید، یکم بیشتر گاز بدید، یکم فرمون بدید به موتور. مثلا فرمون دادن شما یکم رو دست راست فشار بیارید موتور میاد اینور، یکم رو دست چپ فشار بیارید موتور میاد اینور و دوباره همینجور این حرکت رو میکنید. یه دور زدن راست هم میتونید انجام بدید. یه خورده دور زدن راست پیچیده تره به خاطر اینکه سمت گریپ فرمونه، اصلا فرمون رو وید نکنید، حواسم نبود. و همینجور خیلی آروم برید، یه خورده تمرین کنید، یکم میتونید بیشتر گاز بدید و خورده موتور بیاد دستتون، دور میزنید. یه پارکینگ خلوت باشه که خیلی راحت بتونید تمرین کنید. یه خورده اینجوری برید، یه خورده به این ور فشار بیارید. فرمون رو خیلی نمیخواد بشکنید، وقتی موتور راه میافته دیگه فرمون شکوندنش نیست، بیشتر باید به این دستگیرها فشار بیارید. وقتی فشار بیارید دور میزنه، با موتور تنه بدید. فعلا در همین حد اوکیه. بعد بیرون اصلا هم
ایده خوبی نیست، به هیچ عنوان الان ایده خوبی نیست که برید بیرون. یه 2-3 روز تو همین پارکینگ تمرین کنید که قشنگ موتور قلقش بیاد دستتون و خیلی راحت بتونید ترمزگیری کنید، کلاشو بدید، گاز بدید، دنده بدید و همینجوری خیلی اوکی مسیرتون رو ادامه بدید. خب آقا اینم از ویدیو آموزش موتور سواری. البته این ویدیو بیشتر برای کسی بود که هیچی تقریبا از موتور سواری نمیدونه و حالا با این تمرینایی که تا اینجا انجام دادید به نظر من بهتون پیشنهاد میکنم بیرون نرید. چرا؟ چون وقتی بیرون میرید هم ترافیک هم یه سری چیزا فرق میکنه. اول باید حفظ تعادل موتور خوب بلد باشید، مثلا ترمز رو باید بیشتر ترمز جلو بگیرید، بیشتر بدن بدید تا بخوای فرمون بدید و اینا. ولی خیالتون نباشه ویدیوهای بیشتری میسازم در این مورد. اگه خوشتون اومده ویدیو رو لایک کنید و بهم تو کامنت ها بگید که چه ویدیوهای دیگه ای میخواید براتون بسازم که قدم به قدم با هم بریم جلو. ولی هم مخلصیم، سابسکرایب چنل یادتون نره، این ویدیو رو هم لایک کنید. کلی نکته درباره نگهداری موتور و موتور سواری توی چنل هست که میتونید ببینید، پس از دست ندید. و 2 ویدیو دیگه بهتون پیشنهاد میکنم، هر کدوم دوست داشتید ببینید. خیلی مخلصم، تا ویدیو بعدی.